سلام، شینوس هستم. میخوایم توی این قسمت برش عصایی رو بگیم. برش عصایی یا فیانگو که پنس سرشونه به برش تبدیل میشه، انتقال پیدا میکنه به برش و الگومون به 4 قسمت تقسیم میشه. البته اگر خواسته باشین بلوز بدوزین میتونین فقط قسمت جلو رو برش بدین و قسمت پشت پنس گرفته بشه و برش داده نشه. اولین کار اینه که جای برش رو شما مشخص کنید که شروع برش رو ببینید. خیلی ها میان این حلقه رو نصف میکنن. بهترین کار اینه که شما اگر حلقه رو نصف میکنین یه مقدار از بالاتر از کارور، یعنی 1 تا 1.5 سانت از کارور بالاتر باشه، بعد این خط رو بکشین. به خاطر اینکه اگر زیر کارور باشه یه مقدار این هلال زیاد میشه و کیس ایجاد میشه و قشنگ قرار نمیگیره این برشتون. پس شروع برشمون رو 1 تا 1.5 سانت بالای خط کارور در نظر میگیریم یا از نصف حلقه 1 سانت بالاتر و وقتی که میخوایم وصل کنیم 1 سانت بالاتر از نقطه 26 وصل میکنیم. نقطه 26 مرکز سینمون بود، 1 سانت بالاتر رو علامت میزنیم و اینو به اینجا وصل میکنیم. حالا این هلالش نباید خیلی قوس زیاد پیدا کنه و باید قوسش کم باشه. برای این کار بهتره با یه خط مستقیم وصل کنین، خط رو نصف کنین، از اینجا بیاین 1 سانت بالاتر و اینو بکشین. الان من اینو اینجوری میکشم. خب حالا این قسمت برش میخوره، این قسمت جدا میشه، این پنس بسته میشه و به 2 قسمت تقسیم میشه. فراموش نکنید که حتما خط راستای الگو رو روی 2 قسمت مشخص کنید. الان من اینو برش میزنم. خب اینطوری من پنس رو میبندم و داخل این پنس هم خالی میشه. این ببینید تا پایین برش خورده، حالا داخلش هم این پنس خالی میشه و این قسمت یه برش میشه. خب ببینین این برای قسمت جلو یه ما خطوط راستر هم روش مشخص کردیم. فلشی هم که میزنیم یعنی جهتش بالای الگوها به این قسمته. وقتی که الگو به قسمت‌های مختلف یعنی تیک‌های مختلفی تقسیم میشه، پیدا کردن راستاش و جهتش یکم سخت میشه. به خاطر همین بهتره که حتما روش علامت بزنه. خط راست هم که حالا برای جلو مشخصه با همون خط جلو، اگر شما تغییری روی خط جلو نداده باشین همون خط جلوست و عمود بر خط کمر. برای قسمت کناری هم میتونین عمود بر خط کمر یا موازی با این خط جلو شما یه خط بکشین که خط راستای الگوتون رو مشخص کنه. اگر که این گوشه این قسمت معمولا یه مقدار اضافه میده، اگر تیزی داشته باشه شما میتونین با پیستوله این قسمتش رو یه مقدار بگیرین، این تیزیش رو یه مقدار بگیرین. حالا توی اندازه های بزرگم با این قسمت پیستوله بزرگ شما میتونین یه مقدار این تیزی رو بگیرین. فقط حتما موقع برش این خطوط رو علامت بزنین، یعنی اینجا این قسمت و این قسمت روی 2 طرف الگو یک چرت بزنین. این قسمت هم همین قسمت های مختلف و خطوط افقی رو یک چرت کوچیکی علامت کوچیک بزنین، علامت گذاری کنین که دقیقاً این قسمت روی این قسمت قرار بگیره، این قسمت روی این قسمت قرار بگیره، خط کمر دقیقاً روی خودش بیفته و این قسمت هم کم نیاد. این 2 تا قسمت هم قبل از برش باید با هم مقایسه بشن و یک اندازه بشن. اگر کم داشتن از اینجا بیاین بیرون، کم نمی‌کنین از الگو. اگر کم داشت به این قسمت اضافه می‌کنین. خب این از قسمت جلو. خب برای قسمت پشت هم اگر که می‌خوایم برش بدین همین 2 قسمت اینجا رو، یعنی 2 تا قسمتی رو که به پنس حلقه وصل شده رو به نوک پنس بزرگ وصل می‌کنیم و امتداد میدیم تا پایین با یک هلال. الان اینو من به این حالت وصل می‌کنم. سعی کنین هلالتون قوس زیاد نداشته باشه که دوختتون سخت نشه. ببینید اینم اینجا با این کار در حقیقت این پنستونم
بسته میشه و الان این قسمت احتمالاً یه مقدار باید بریم به سمت بیرون، یعنی این دوتا خط رو باید با هم مقایسه کنید بعد از برش که این کم نباشه، قسمت پایینی کم نباشه که اون اگر کم باشه اون وقت کاراتون کم میاد. حتما مقایسه میکنین، احتمالاً 1 سانت میاد بیرون و دوباره به اینجا هلال میشه. این هم میشه از برش عصایی قسمت پشت امتداد پیدا میکنه این خط تا پایین و قسمت داخلی این هم خالی میشه. خطوط راستار هم روی این قسمت مشخص میکنه. خب ببینین الان این دو قسمت دقیقاً با هم برابر شدن، یعنی یه مقدار آمدیم بیرون که وقتی این دوتا روی هم دیگه میذاریم پایین کم نیاد. دقیقاً باید به 1 اندازه باشن اینا. موقع برش هم حتما این خطوط راهنما رو علامت بزنین، اینا خط سینه کمر باسن علامت زده بشه که دقیقاً همین قسمت ها میاد روی هم دیگه قرار میگیره، سنجاق میخوره، بعداً قسمت های دیگه رو به هم وصل میکنین که مشکلی ایجاد نشه و جابجا نشه قطعات. خطوط راستار هم روش مشخص میکنه. تو این قسمت پشتم باز اگر اضافه‌ای داشته باشه میتونیم با پیستوله این نوک اضافه‌ش رو بگیریم. ببینین الان اینجا یه مقدار اضافه داره، ببینین الان اینجا یه مقدار اضافه داره، اینو یه مقدار نوکشو میگیرین که اضافه‌اش موقع دوخت براتون مشکل ایجاد نکنه. یه مقدار نوکش بریده میشه این حالت. خب اینو از برش عصایی ما.